بسم الله الرحمن الرحیم افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. الهی انطقنی بالهدی و الهمنی التقوی. هدیه به پیشگاه با عظمت سید الشهدا علیه الصلاة و السلام. صلوات هدیه بفرم. عرض ادب و تسلیت به پیشگاه مقدس حضرت بقیت الله الاعظم، روحی و ارواح العالمین له الفداء، و عجل الله تعالی فرجه الشریف و رزقنا الله رؤیته و زیارته و الشهادت بین یدی. صلوات دیگری محبت کنید. اللهم صل خدا انشالله به همه کسانی که توفیق پیدا کردن قدمی بردارن، قلمی، کلامی، قطره اشکی، درهمی، در حد یه نلبکی جا به جا کردنی به همه اجر بده و سایه اون کسانی که بزرگترن، زحمت کشیدن، مخصوصا آقای احدی با این روزه حزین و مؤدبانشون، خدا انشالله همه رو سر سفره با کرامت سید الشهدا در دنیا و آخرت با عزت حفظ کنه. متعلقشون هم که به رحمت خدا رفته با حضرت زهرا سلام الله علیها محشور باشه و اموات شما همچنین. صلوات دیگری محبت کنید. الله خب یه بحثی رو شروع کردیم که طبعا میدونستیم به اتمام نمیرسه، ولی خب بنزه که میشه بحث رو پیش میبریم تا به فرصت دیگری این بحث رو بشه ادامه داد. موضوع این بود که نقل از سید الشهدا مختلف و متعدد، متکاثره. هر کسی از ظن خودش چیزی فهمیده. هم پیچیدگی در رفتار حضرت زیاده. اولا ما نمیتونیم همه حرکت حضرت رو تحلیل کنیم، چون بواطنی داره که غیر قابل فهمه. مثل همین که شما روز عاشورا به صورت محسوس یک حزن مضاعفی دارید که این دوباره سال بعد تجدید میشه. این با تحلیل تاریخ و چه کرد و اینا حل نمیشه. این یه بواطنی داره که ما خبر نداریم. حالا این حزن اهل بیت که شمیش هم به ما اصابت میکنه، حال ما هم متفاوت میشه، آثار تکوینی خون مطهرشه، چیه نمیدونیم چی. لذا تحلیل حرکت سید الشهدا دو جنبه ظاهری و باطنی داره. باطنی هاش اونهایی رو که در روایات معتبر گفته باشن شاید ما هم بفهمیم، ولی همه اسرار رو لزوما نگفتن. بنابراین ما قطعا نمیتونیم همه حرکت سید الشهدا را تحلیل کنیم. همچنین ادعایی هم کسی نداره. منتها بحث اینه که بالاخره قابل فهم هست به اندازه خودمون یا نه. هر کس به اندازه خودش. تو همون قسمت ظاهریش دعوا زیاد، اختلاف، تفاوت نگاه. بالاخره حضرت قیام کرده، نشسته، فرار کرده، اشتباه محاسباتی بوده، نستجیر بالله، یا میخواسته برای شفاعت امت اقدام کنه، یا هرچه حادثه از فرهنگ، صدها گزاره‌ای که بعضیاشو قبلا هم عرض کردیم. برای اینکه این مسئله تحلیل بشه که چه شد که یک حادثه استثنایی رخ داده، صدام و لعنت خدا بر صدام، وقتی میخواست علمای شیعه رو بکشه، بعد نماز صبح 4 تا موتوری به رگبار میبستن، در میرفتن. شهید صدر رحمت الله علیه که اگر هیچ گناهی نکرده بود صدام لعنت الله علیه جز شهادت شهید صدر، اگر فقط شهید صدر رو کشته باش، هیچ کار دیگه ای نکرده باش، شهید صدر یه نابغه‌ای بود که سرنوشت جهان اسلام رو
میتونست به سمت خیر و برکت تغییر بده و کمر تشیع شکست صدام. خدا انشالله کمر او و طرفدارانش رو بشکنه. ولی وقتی کش شهید صدر رو، محل دفنش رو لو نمیداد که بگن آقا چی شده، زندانه، گرفتن، زیر بار نمیرفت. اتفاقی که تو کربلا افتاده استثنایی از این که پسر پیغمبر رو از قبل اعلام کردن، محاصره کردن، بعد آب و قطع کردن، نه ناگهان ترور کنن برن، از پیش تعیین شده با الله اکبر کشتن. بعدم همین مسیر رو نسبت به ناموس رسول خدا ادامه داده. این تقریبا یه حرکت استثنایی از این جهت که این میزان قرآن زیر پا گذاشته بشه، لگد به قرآن زده بشه. این اتفاق استثنائیه. این رو باید تحلیل کرد، دقت کرد. گیج ویج هایی که مثل منن میگن بله یزید شراب میخورد و امام حسین هم برای ظلم ستیزی قیام کرد. حتما سید الشهدا ظلم ستیزه، ولی کوچک دیدن مسئله باعث میشه که نتونیم مسئله رو حل کنیم. همه شاهان بعد از یزید ملعون هم شرابخوار بودن، ولی ائمه ما به این شکل نخواستن وارد میدان بشن. همین باعث میشه که ما فکر کنیم که موضوع چی بوده. نباید ساده دید مسئله رو، یه خطی و یه بعدی. بله اگر کسی فقط عزاداری کنه و توجه نکنه به اینکه سید الشهدا صلوات الله علیه برای امر معروف حرکتی کرده، قیامی فرموده، برای مبارزه با ظلم قیام کرده، اینا که شک توش نیست. اما فقط ایناست. بله اگر کسی فقط عزاداری کنه، به اینا توجه نکنه، ظلم، حتما ظلم. به قول شهید مطهری تحریف معنویه. ولی اینکه شما هم بیای یک موضوعی رو از 100 تا موضوع 10 تا موضوع یکیشو بولد کنی بقیه رها کنی، اینم تحریف معنویه. دو گروه مقابل هم قرار گرفتن که یک گروه پیغمبر را چون دوست نداشتن حرفهای منافقان را میشنید. اینا زمان پیغمبر با هم دائما در تنازع بودن، دائما با هم مبارزه میکردن. آیات قرآن هم تحذیر میفرمود. ببینم کسی ارجاف میکنه، مرجفه، یه حرفی میزنه تو دل مسلمین خالی بشه، ما شکست خورده ایم، ما مورد عنایت خدا نیستیم، من میدونستم. با دنبال پیغمبر راه افتادی، کارتو بکن. اگر پیغمبره، اگر هم نیست برو دنبال زندگیت. این پیغمبر اوزانه، زود باوره، گولش میزنن، براش تصمیم میسازن، ببین با کیا طرفه، کانالای خبریشو چک کنید. دنبال این بودن که پیغمبر تضعیف بشه. پیغمبر رو عرفی ببینن، کلمات پیغمبر رو بی دقت نگاه میکنن. بضعتون منی و میگن خب دخترشه دیگه، دختر منم بضعه منه دیگه. نمیره دقت کنه چرا پیغمبر از این لفظ استفاده کرد، در چه موقعیتی، چه رفتاری کرد، چی میخواست بفرماد راجع به صدیقه طاهره. روی این که مثلا خوشش اومد میخواست لالایی بگه، سیدت و نساء اهل الجنه فرمود، یا میخواست معیار بفرماد که سیدت و نساء اهل الجنه است، او ملاکه، عرفی نگاه میکرد. این دو گروه با هم درگیر بودن دائما. وقتی ماجرای سقیفه شد، این گروه دوم قدرت پیدا کرد. حالا حرف خیلی زیاده، بنزه که مثلا یه دقایقی بتونم بحثو پیش ببرم عرض میکنم ازش. این گروه وقتی قدرت پیدا کرد، اون فکری که باید بمیریم برای پیغمبر را در محاق برد، تضعیف کرد. صدیقه طاهره رو در همون ماهای اولیه کشتن اصلا. و انصافاً
نفاق لو رفته بیش از این نمیشه لو بره. کشتن صدیقه طاهره مثل این بود کسی خود پیغمبر رو بکشه. خود پیغمبر رو هم کشتن، ترور هم بارها کردن. ولی وقتی حضرت زهرا رو کشتن دیگه جایی برای نفاق باقی نموند که آشکار بود. اما اون جریان مسلمینی که هم من عرض میکردم پر جمعیت بودن، تحت تأثیر اینا بودن، چون با کانالهای خبری اینا پیش میرفتن. مگه چقدر مدینه جمعیت داشت؟ مگه اون روز چند نفر تو مدینه بودن؟ اینا با کانالهای خبری. شما الان متروپول رو خبر دارید، هرچی میدونید از اخبار میدونید دیگه. شاهد اینی از ساختش تا پروانه گرفتنش تا فرو ریختنش بودید مگه؟ شما اید و اخبار، درسته؟ و اخبار شما رو مدیریت میکنن. حالا ممکنه راست بگن یا بیشتر اوقات که دروغ میگن. کانالهای خبری، خبرگزاری ها، اخبارگویان کارشون دروغ گفتنه. حالا ممکنه موردی هم پیش بیاد راست بگن. قاعده برای اینه که اخبار دروغه، یا اصلش دروغه، یا اعتبار بهش دروغه، یا توجه بهش دروغه. روزانه چند نفر با رانندگی از دنیا میرن؟ تلویزیون هر روز اعلام نمیکنه، ولی 3 نفر هم با کرونا بمیرن اعلام میکنه. به خاطر یک توجهی، اصلا قصد خیر یا شر کار نداره. شما از آنتن زنده، به عنوان مثال میگم تلویزیون یا هر خبرگزاری، وقتی به یه موضوعی ضریب میدی داری اهمیت بهش میدی، درسته؟ کشته های جاده‌ای در روز چقدره؟ بنزه 3 تا کرونا نی؟ چرا اون اعلام نمی کنی؟ چون سیاست خبری برای اینه که اونو اعلام نکنی اعلام کنه. اصلا بگو با خیرخواهی، فعلا نمیخوام بگم پدر سوخته بازی توشه، ولی میخوام بگم ماهیت اخبار واقع نیست. ماهیت اخبار توجه دادن و اعتبار دادن به آن چیزی است که خبرگزاری بنادار این کارو بکنه. حالا راست یا دروغه ممکنه راست باشه. به عنوان مثال شما 10 روز روزه میخونید تو 10 اول محرم راجع به 10 نفر، یعنی بقیه رو که نمیخونید بی اهمیتن، شجاعتشون کمتره، معرفتشون کمتره. نه دیگه، شما یه دلیلی، حتی ممکنه یه دلیل عرفی، سنتی، عادتی، این کارو میکنید. خبرگزاری ها لزوماً بناشون بر واقع لخم نیست، اصلا نمیتونن این کارو بکنن، امکان نداره این کارو بکنن. کتاب زندگی نامه یه عالم می نویسن، میگن 30 سال با داداشش که اونم عالم بوده قهر بوده. هرگز نمی نویسن. از کرامتاش می نویسن و اجتهادش رو از کی گرفته و خوبیاشو میگن. نمیگم اون خوبیا نیست، ممکنه باشه ممکنه نباشه. اگه کتاب معتبر باشه خوبیاش درسته، اون بدی‌ها نمی نویسن که. قاعده بر اینه که در گزارش کردن سلیقه نقش داره. شما از این جلسه میری بیرون، 70 دقیقه من مخ شما رو خوردم، میگن چی میگفت؟ شما یه جمله میگی، اون جمله که پسندیدی رو میگی، اصلا قصدت خیره شر من کار ندارم، داری گزینش میکنی. اصلا اخبار بناش بر گزینشه. حالا دیگه اون خبرنگار اگر تقوا نداشته باشه که معمولا کمن با تقواها، دیگه گزینشه یا برای پوله یا برای تقویت یه جناح سیاسیه یا جبهه فکریه. نه، شما که میری بیرون میگن چه خبر، که شما پول قرار نیست بدن که واسه این چه خبره، ولی سلیقه شما از هزاران جمله یه جمله است، گزینشه دیگه. تیتر 1 میدی، میگه اینو گفت. این یعنی این که اخبار رو باید خیلی دقت کرد. ما خیلی وقتا حب و بغضمون بر اساس گزارش هاییه که هنوز نمیدونیم واقع چیه.
خیلی از این دعواهایی که بین ما هست همین شکلیه و از همین هم استفاده میکنن اون رسانه‌های خارجی، از همین جهل خبری ما و نوع تعامل ما با رسانه ها اونو استفاده میکنن، هی رو مخ ما میرن. میدونه که چه شکلی باید بزک کنه تا یه نقلی، یه خبری بین ما بپیچه و هم کارم میکنه. ما رو مهندسی خبری میکنن دائما. مثبت و منفی اتفاق دائم میفته. خب ما تو کربلا ما تو موضوع پیغمبرم همین شکل بوده. اون جریان انقدر مهندسی میکنه اون بدنه هم باور میکرده. لذا نگید که حضرت زهرا رو کشتن بازم میگی بدنه طرفدارانشون هنوز منافق نیستن. میگم بله منافق نیستن، تحت تاثیر اون حرفان، تحت تاثیر. بله سران منافق بودن ولی بدنه تحت تاثیرن. بدنه چه میدونه، تو روستاش داره زندگی میکنه. میگن فاطمه زهرا به مرگ طبیعی دنیا رفت. همه که محقق نیستن برن اسناد معارض رو نگاه کنن از این ور از اون ور، تحت تاثیر اوناست، قبول میکنن. جریانی که پیغمبر را مطلق نمیدید به قدرت رسید. شاخص سوم ایجاد کرد که خودش بود، من، و گفت احادیثی که در زمان دو خلیفه اول گفته نشده رو دیگه حق ندارید بگید. گفتن آقا کلام پیغمبره، کلام پیغمبر باشه، از فیلتر اینا نگذاشت. بعد این هی تقویت شد. اینا زمان پیغمبر با هم در تنازع بودن. وقتی گفتش که درد غلبه کرده معلوم نیست چی میخواد بگه، تو همون خونه اختلاف شد. همه کسایی که اون ماجرا رو نقل کردن گفتن تو خونه پیغمبر دو گروه با هم دعواشون شد. یه عده میگفتن بذارید پیامبر فرمایششو بگه مکتوب کنیم، یه عده میگفتن چرند نعوذ بالله. با هم بحث کردن. و چون پیغمبر از معیار بودن افتاده، اصل اینه که بگن یا رسول الله شما بفرمایید چی بگیم. پیغمبر که از معیار افتاد چی شد؟ خوب دقت کنید. چی شد؟ اختلاف شد، تفرقه شد، دعوا شد. پیغمبر از وسط ورداری دیگه دعوا میشه دیگه. صدیقه طاهره فرمود جعل امامتنا نظاما للامه و امانا من الفرقه. امامت ما رو برای این که بین مسلمین وحدت بشه، تفرق نشه قرار داد. درست شو؟ خدا اینجور جعل کرد. حالا من بگم ببین آقا من آمپول نمیزنم، شیمی درمانی قبول نمی کنم، جوشان میدی؟ میگه این بیماری که تو داری باید مثلا اینقدر بری پرتو درمانی. میگه من پرتو درمانی نمی کنم، جوشان بدی میخورم، کاکائو هم میخورم، فندق درشت توش داشته باش، با همین یه جوری منو خوبم کن. یا آقا اتفاق امت، عدم افتراق امت منوط به معیار انسانی معصومه. پیغمبر امیرالمومنین میگه من اینو نمیخوام، یه جور دیگه ای فکر یه کاری کن ما با هم تفرق پیدا نکنیم. خب علت عدم تفرق رو گرفتی، بعد میگه یه کاری کن تفرق میشه دیگه. امروز هم اگر ما بخوایم در امت وحدت و اتفاق نظر پیش بیاد ولو نخوان امامت اهل بیت را بپذیرن، اقلش برای اینکه مثل چینی بندزده پرپریه محکمنی بخوان امت اسلامی را دور هم جمع کنن، اقلش محبت اهل بیت. از این پایین تر بیاین هیچ اتفاقی نمیفته. قبلا هم توضیح دادم شیعیان هم همه شهید بشن بازم اینا همدیگه رو پاره پاره میکنن، کمون که دارن میکنن. اصلا تفرق خاصیت حذف معیار معصومه.
حذفش کنی تفرق میشه. بعد حذفش میکنه میگه حالا یه کاری دیگه بکن، نمیشه دیگه، راه دیگه ای نداره، دارو جایگزین ندارد. اون جریانی که اومده بود سر کار قوت گرفته بود، معیار انسانی معصوم رو حذف کرده بود، هی تو امت افتراق شد. از همون روز اول کشتار شد، مسلمینی را به عنوان کافر کشتن، بالاتر از این حضرت زهرا رو کشتن. امیرالمومنین صلوات الله علیه در اسرت کامل قرار گرفت. این جریان گفت اسلام اینیه که من میگم، یعنی اسلام اونیست که پیغمبر پر از نقصه. این اسلام. آیا تفرق تمام شد؟ نشد. زمان خلیفه دوم انقدر تفرق بود، اینی وقتی مفصل بحث کردم، مجبور شد آخرای عمرش سخنرانی بکنه و از ترس افتراق امت جانشین تعیین نکرد. اینو توضیح دادیم چند جلسه. چرا او جانشین تعیین نکرد مستقیم؟ چون کسی قبول نمی کرد، چون تفرق صورت گرفته بود در امت، چون منتظر بودن بمیره، اختلاف شده بود. ترور که شد یه قدری فضای افکار عمومی تلطیف شد بالاخره، بلا تشبیه هم معکوسه. فحش میدادن به شهید بهشتی، وقتی بمبگذاری شد یه دشوکن گریه کردن. آدم ها احساسی هن. صبح میگفتن درود بر مصدق، درود بر مصدق. اشکنر که زور خوردن گفتن مرگ بر مصدق، با مغز خورد زمین. حالا اینکه درودش درست بود یا مرگش باید بری بررسی کن. یه نصف روز یه اشکنه کلن اعتبار آقای مصدق به یه اشکنه بود. جرئت نکرد خلیفه تعیین کنه، با اینکه تحت فشار قرارش دادن. خیلی کار خطرناکه. منتها ترور که شد یه قدری فضا تلطیف شد، تونست یه شورایی تشکیل بده که اون شورا خروجیش معلوم باشه ولی ظاهرش شورا باشه. ولی بازم اون کسی رو که اوورد، یعنی از یه پلیتیکی اوورد سر کار به یه جایی رسید که 40 روز یا بیشتر محاصره شد خانه حاکم مسلمین. این یعنی چی؟ یعنی افتراق دیگه. در یه حکومتی رئیس جمهور رو کودتا کنن یا انقلاب کنن یا تظاهرات کنن یا هر چی، تو اینو فهم فرق میکن، محاصره کنن نذارن از اتاقش بیاد بیرون 40 روز. بعد ارتش هم اینجوری وایسه تخمه بشکنه نگاه کن. این تفرق دیگه. این همه پول داده بودی، امکانات داده بودی، معاویه شامات رو حفظ کنه، ثغور مرزها رو حفظ کنه، میخواستن پیکنیک هم بیان تا مدینه میرسیدن، نخواست بیان. این مال تفرقه. با حضرت زهرا سلام الله علیها فرمود جعل امامتنا نظاما للامه، نظام و انتظام امت اینه و امانا من الفرقه. برای اینکه از تفرق امنیت پیدا کنید باید برید سراغ معصوم پیغمبر یا نفس و رسول الله که امیرالمومنین. غیر از این تفرق میشه. کار ندارم که اینور گفتن شیعیان کشتن چی کار کردن. آقا اصلا شیعیان کشتن، اصلا یهودیان شیعیان رو گول زدن عثمان رو بکشن. 40 روزی که محاصره بود بقیه کجا بودن؟ اصحاب پیغمبر که انقدر دوست دارید کوشن. معاویه با لشکرش کو، معاویه که در صفین با 120,000 نفر آدم اومده 40 روز وقت داشته. من نمیگید خلیفه رسول خداست. به ما مثلا فرض کن بگن در اهواز مثلا در زاهدان مثلا یه جایی که 700 کیلومتر 1000 کیلومتر به اون فاصله داره، امام زمان صلوات الله علیه محاصره است، ما میشینیم تخمه میشکنیم. کربلاش هم که کربلا بود که تحت تاثیر این حرفاست،
یه عده باز اومدن ها، از عثمان 200 نفر هم نیومدن دوره کنن، تا تو مدینه بود. آقا اصلا شیعیان گشتن تحت تاثیر یهود، باقی کجا بودن؟ باقی کوشن. این خودش یعنی تفرقه، تفرق. هرچه یاران امیرالمومنین بینشون تشتت شد، روزی که امیرالمومنین ترور شد 30,000 نفر در نخیله آماده بودن. خب عثمان چی شد؟ 30,000 نه، 10,000 نه، 1,500، 200. زدی ترکوندی امتو. اون موردی که امانا من الفرقه رو گرفتی، خودت هم به اسرت بیفتی. گیر میکرد میگم علی تو بیا با مردم. امیرالمومنین از شهر بیرون کرده بود، گفت تو حق نداری، حق شهروندی ازت گرفته بود، تو شهر باشی فتنه میشه. مثلا این میمونه که یه منبری آقایون دعوت میکنن، شما میگید تازه معلوم شد دین چیه، اون خزعبلات کاشانی چی بود. من جلو در بگم قپونی ببرنش، چون این باشه نمیذارن من حرف بزنم. اینجوری بود. گفت تو برو، تو شهر باشی فتنه میشه، حرف من کسی گوش نمیده. یعنی با چماق باید فاصله اصلا زمین تا آسمون هم اونورتره. بیرون میکرد برو تو باغهای مدینه، همونجا که باغ داری میکنه همونجا هم زندگی کن. بعد گیر میکرد گفت علی رو صدا بزن اینا رو خورده آروم کنه. نمیتونی چرا آرام کنی؟ جعل امامتنا امانا من الفرقه. وقتی هم محاصره شد چند بار حضرت تلاش کردی، کار گذشت. شام این همه فتوحات داریم، درست آقا؟ در دوره خلیفه سوم خیلی فتوحات داریم، خیلی پول در آوردن. اون همه پول و اون همه لشکر فاتحان کجا بودن؟ از هر جای جهان اسلام میخواست لشکر بیاد میرسید بیاد مدینه. من چند نفر آدم تو مدینه بود میخواست محاصره کنه عثمانو. ستون فقرات یه نفر رو بکشی و به صاف وایسا، این دیگه نمیتونه صاف وایسا دیگه. خودشون هم شکست خوردن. یه چند سالی امیرالمومنین سر کار اومد، اینا خیلی بهشون فشار اومد، چون جریانی که 25 سال حاکم بود و پیغمبر را خطاکار میدید، حالا دیدن یه نفری آمد که شما با این نگاهی که من عرض کردم نهج البلاغه یا کلمات امیرالمومنین صلوات الله علیه ببینید، ببینید یکی از کارویژه های اصلی امیرالمومنین اعاده حیثیت از پیغمبره. فتعصب نبیک الاطیب الاطهر، برید سراغ پیغمبر. با همون شاخص زمان پیغمبر مسائل، توزیع غنایم و ثروت بیت المال با رفتار پیغمبر. نهروانیات جفتک اندازی میکنن. به ابن عباس فرمود این آیات رو بخون و بگو این آیه رو پیغمبر چنین عمل کرد. این آیه رو بخون بگو این آیه رو پیغمبر چنان عمل کرد. حالا جزئیات داره که ساعت رو ملاحظه میکنم خلاصه میکنم. با این کار رو پیش برد. خب امیرالمومنین ترور شد، بالاخره 25 سال اینا مستحکم حاکم شده بودن. بعد کار اینا به شهوات و غرایز هم نزدیک بود. این شما بخوای یه ببعی رو بیارن اینجا این طرف علف باشه، اصلا هیچ آموزش بهش ندی میره میخوره. اون طرف بگم رو دو پاد وایسا، خب پیرت در میاد که به ببعیه بگی رو دو پاد وایسا، ولی علف رو میخوره دیگه، اصلا آموزش لازم نداره که. اینا چون رو شهوات برنامه ریزی کرده بودن. ببین فتوحات، ببین این حرف عبدالله ابن عمره. عثمان گفت بابا چقدر گیر میدن این مردم، هی هر روز اعتراض میکنن، نهی از منکر میخوان ما رو بکنن. گفت یه سمتی فتوحات رو باباشو باز کن، هم پول توشه، هم فال، هم تماشا، کنیز هست، پارچه زرباف هست، غنیمت هست، جهاد راه خدام هست، دین و دنیا. یشغلهم عنک، از تو فارغ میشن. ولی با مسکن نمیشه جامعه رو به وحدت رسون. آخر سر ریختن کشتنش، نذاشتن تو قبرستان مسلمین دفن بشه.
خون به جگر امیرالمومنین به حق عمل کرد، خون به جگرش کردن. ولی وقتی کشته شد همه یک صدا میدونستن غلط رفتن که کم کاری کردن. امام حسن خطبه خون همه گریه میکرد. تو همون کوفه که فردا میرن زین العابدین که سخنرانی کرد همه گریه میکردن. یه عده ناصبی بودن، بقیه گریه میکرد. اون موقع هم بذارید کنار. یه قدری که از موضوع فاصله بگیریم، 100 سال دیگه 200 سال دیگه که نه ترامپ ازش چیزی مونده و نه از شهید سلیمانی رحمت الله علیه، اون وقت بررسی کنن ممکنه بازم شهید سلیمانی یه اسطوره باقی مونده باشه و اون ملعون اصلا اسمشو جایی نبرن. فاصله که بگیره، فاصله که بگیره خیلی چیزا معلوم میشه. اون جریان اصلی که داشت پیش میرفت خودشو اسلام معرفی میکرد. رسید به جنگ‌های امیرالمومنین. دیدن که اصحاب بدر همه تو جنگ توی سپاه حضرتن، هر کی زنده است تقریبا از بدریین تو سپاه حضرته. یعنی قدیمیای مسلمانی که از مبارزان مجاهدان اولیین، سابقه داران جهاد. پسردایی معاویه بهش گفت تو چرا با من نیستی؟ گفت برای اینکه خرج مع علی، تو سپاه علی کل صوام قوام مهاجری و انصاری، هرچی آدم حسابی و اهل عبادت تو سپاه علی. و خرج معکه، هرچی پدر سوخته حرامزاده ابناء منافقین و ابناء طلقا و عتقا هم تو سپاه تو. جنگ فاحشه ها و هیئتی ها خیلی آسون مسئله اینجا، ولی بازم اونجا آسون نبود، برای که 25 سال تقویت شده بود. و یعنی پسر داییش اسمش محمد ابن حذیفه است. خیلی وضع روشنه. اونجا همه پهلوانهای عبادت و علم و قرائت و فقه تو سپاه علی هن. هرچی در به داغون بیکس و کاره که یه عمر مثل حاج زنبور عسل منتها دنبال پدرش میگرده، در سپاه توه. قابل قیاس با هم نیستید. خیلی حق روشنه، ولی برای همه روشن نبود. چرا روشن نبود؟ برای اینکه وقتی اینا قدرت داشتن، حالا از بین این 20 تا کتابی که آوردم حلال شه یکشو بخونن. این مال زبیر ابن بکار 256 مورد، اسمش اخبار موفقیات، خودش هم ناصبیه. میگه سلیمان ابن عبدالملک اومده بود حجاز، ولیعهد بود مکه و مدینه. به یکی گفتش که خب چی دارید اینجا؟ اونم تازه خودیه، پسر عثمانه. گفت چی دارید اینجا؟ گفت سیره می نویسیم، پروژه تعریف کنید برام، بالاخره از حکومت استفاده کنیم. گفت خب چی داری؟ گفت یه دفاتری داریم، مثلا از انصار یه چیزایی داریم. نه انصار یعنی من حرفای خوب در مورد اهل مدینه بزنم چون گفتیم توش که ما صنعوا به شهید المظلوم من خذلانه، گفتیم تو اهل مدینه چجوری خار و خفیف کردن عثمان و کشته شد، دفاع ازش نکردن. اما بالاخره اسمشون هست دیگه، بایکوت نکردیم، آوردیم بعدم گفتیم اینجا هم خلیفه رو یاری نکردن. اونا رو میخوایم چه کنیم؟ بعد استعلام بگیرم ببینم میشه اسم اینا رو آورد یا نه. آتیش بزنید همه رو. 10 نفر رو نشونده بودن که روی اینا استنساخ کنن، پس که چاپ که نبود پرینت کنن، طول میکشه. همه رو بسوزون. میرم از بابام عبدالملک اجازه میگیرم، اگر اجازه داد بعدن میام. رفت پیش باباش، گفت اینا تو مدینه اخباری هست، ببین لازمه اینا. گفت ما چی کار داریم؟ این شامیان هر رو از بر تشخیص نمیدن، حالا انصار و اینجوری بود و اینجام ظلم کردن به عثمان. اصلا چیکار داری اسم اینا رو کسایی که نمیشناسن ول کن. گفت آره منم به همین جهت دستور دادم همه رو به این ببرن. گفت خوب کاری کردی.
یا کتمان، اینا مال 10-20 سال بعد از کربلاست، یا از اون طرف گفتش که بهش گفتم که آقا به حاکم مکه بوده، در عراق هم یه وقتی حکومت داشت، خالد ابن عبدالله قصری لعنت الله علیه. یه پروژه برای مدرسه ما تعریف میکنی، بالاخره یه چیزی هم توش تش برای ما داشته باشه. گفت چی دارید؟ گفتیم سیره داریم. چی میخوای؟ گفتیم سیره داریم، میتونم راجع به عمر بنویسم، عثمان بنویسم، علی بنویسم. و از علی هم داری؟ گفتم بله. بنویسم؟ گفت لا الا ان تراه فی قعر الجحیم، مگر اینکه چیزی بنویسی هر کی میخونه که جاش ته جهنمه. یعنی هم تحریف هم کتمان. حالا این بابش باز بشه 100 جلسه مصداق داره، سند داره. تلاش برای اینکه اون جریان منحرف تحت تاثیر منافقان کم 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 بشه اسلام اصلی. و سید الشهدا صلوات الله علیه خواست بگه اسلام این نیست، نخواست بگه نماز بخونید، نخواست بگه شراب میخوره. هم شرابخواری بده، هم فسق علنی بده، هم نماز خیلی مهمه، اما اصلش نیست. مثل این میمونه که اینجا جلسه منتقل بشه به یه حسینیه دیگه، بعد شما بیای چونه بزنی که بگی این پارچه های سیاه اینجا چلوار باشه یا تیترون. میگه آقا اینجا هیئت نیست، هیئت یه جا دیگه است، اصل اسلام نیست. این میگه این شراب میخوره، نمازش اول وقت نیم، میگه اصلا اسلام نیست بابا جان. مرحوم امام اینجوری میفرمود که میگه به بهایی ها چی کار دارید؟ این شاه بره بهاییت هم میره. این اصل نیست، اون اصله. مثال میزنم که جا بیفتیم. و اصل سید الشهدا اصل نیست، علل اسلام السلام. اینا با این کاری که یزید آوردن دنبال اینن که اون اسلام منحرفی که رؤوسش منافقینن تبدیل بشه به اسلام و هیچ صدایی هم جایی بلند نشه که اینم اسلام شاید باشه. شما میری تو بازار، معمولا اینطوریه، اونی که توان داره جنسشو تو بازار یه جوری توضیح میکنه، همه مغازه ها همونو دارن. بعضی از جزایر جنوب ایران یه وقتی تنوع جنس بود، یه وقتی هم یه جوری شده بود که شما مثلا هر مغازه میرفتی همون برند همون جنسو فقط داشت، فقط پاساژش فرق میکرد. همه جا یک کالا عرضه میکنن، همه جا یک تقریر، همه جا یک سبک. این اسلامه. می‌خواستن هیمنه ایجاد کنن میگن اسلام این است، و اسلام اگر این بود یعنی پیروزی منافقین شیشیش تمام شد. سید الشهدا صلوات الله علیه خواست بگه اسلام اون نیست، یک اسلام دیگری هم شاید باشه. کلمه جماعت، اهل سنت و جماعت کی به وجود اومده؟ حالا خود اهل سنت عموم مردمشون امروز جز مظلوم ترین و مستضعف ترین مردم عالمن. 100 برابر ما اینا بهشون اجحاف شده، چون ما باز اقلن سر سفره اهل بیتیم بیشتر، اونا که خبر اصلا ندارن. و حالا اگه شما بیای بگی بزرگوار از این مشن نماز شب میخونی، زکات میدی، دینداره، اون امامی که فکر میکنی تو امامه اون مثلا فرض بفرمایید منافقه، خب پدرت منافقه، سخت قبول میکنه، انگار که یکی بیاد در مورد ائمه شما بهتون بگه. اینا خیلی مظلومن از این جهت. یعنی اگر ما شیعیان و خدا از سر تقصیرات اونا بگذریم اینا نخواهند گذشت قیامت، چون نمیدونه، باور نکردنیه براش. برای همین ما با اهل سنت دعوا نداریم، ما با سنی دعوا نداریم. بله با یه عالمی که معاند حق رو زیر پاش میذاره چرا ممکنه بحث کنیم، ما با عوام اهل سنت کاری نداریم اصلا، بلکه جای دلسوزی داره. از نظر ما اینها مهمترین دیکتاتوری رسانه دنیا علیه اینا اتفاق افتاده. اصلا چه میدونن؟ سیاه و به اینا سفید غالب کردن.
و اینم خیال میکنه سفیده دیگه، سفید میبینه دیگه بعد از مدتی. ما با اینا دعوایی اصلا نداریم، بغضی نداریم. بله احساس دلسوزی داریم، دعا برای اینکه روزی حق روشن بشه داریم، دعوا نداریم. حالا چیز دیگه بگم ممکنه جسارت بشه، شما ببینید یه نفر به جای اینکه کباب بخوره داره چیز دیگه ای میخوره و خیال میکنه داره کباب میخوره، سم میخوره فکر میکنه داره آب گوارا میخوره. این که دعوا نداره که، این جای دلسوزی داره، جای ترحم داره. ما با اینو دعوا اصلا نداریم. سید الشهدا صلوات الله علیه میخواست بفهمونه که اسلام اون نیست. جماعت کی به وجود اومد؟ از زمانی که معاویه بعد از امام حسن شد حاکم کل مسلمین، شد عامل جماعه. سنت و جماعت کی به وجود اومد؟ من وقتی به شما عرض میکنم بسیاری از اوقات سنت پیغمبر زیر پای سنت کسی دیگه رفت، این زمان متوکل به وجود اومد. ریشه فکری این آقایون از نواسب گرفته شده، منتها با تلاش ائمه به مرور ریزش کرده. نواسب با نفاق پرده رو خودشون انداختن که ما محب اهل بیتیم. اهل بیت هم تلاش کردن، از بدنه اینا هی ریزش کرده در طول قرون. حالا دیگه عموم اینها اصلا دشمن اهل بیت نیستن، پیرو هم نیستن البته، ولی که دشمن نیستن. اینم تلاش ائمه است. ما هم باید رو همین خط محبت پیش بریم با اینها، رو همین چیزی که مسلم همه میدونن. امروز تو دنیا کسی نیست حرف قابل دفاعی بزنه در حالی که بگه من اهل بیت رو دوست ندارم، بلکه با نفاق اونایی هم که دوست ندارن میگن دوست داریم. یعنی ما گروه‌هایی از اهل سنت داریم، از علمای اهل سنت، که فریاد میزنن امان از نسب پنهان، یعنی دشمنی مخفی با اهل بیت. شیعه نیستن و سنی هن. میگن یه عده هستن دشمن اهل بیتن، قاطی ما نفوذی هن. دقت کردین؟ و شما نگاه کنید حالا لعن علنی کردن به نفع حق هست یا نه؟ نیست به نفع حق، فقط تحریک میکنه کسی رو که از حق خبر نداره به اون سمت باطل قش کنه، بدبین میشه دیگه. پرده دری کردن، توهین کردن، نه نقد کردن، فحاشی کردن، فقط به نفع اینه که اون آدمی که محب اهل بیته و خبر نداره چه بلایی سر این چیزایی که بهش گفتن اومده، این آدم با این طرف که دشمن بشه دوگانه است، به اون طرف قش کنه. همیشه در طول تاریخ ما شیعیانی داشتیم که گل به خودی می زدن، همیشه. یعنی اصلا تبلیغ نمی کنه، اونجا هم که تبلیغ میکنه داره هول میده دیگران و ضد تبلیغه. ریشه فکری این برادران از نواسب گرفته شده. چقدر ائمه تلاش کردن که اینا رو از اون دشمنی محض جدا کنن، بیان این وسط بشن محبن. واقعا شما تو خیلی از این کشورها برید، بدنه اجتماع از اهل سنت محب اهل بیتن، پیرو نیستن. دروغ میگه هر کس میگه پیرو. خواهی پیرو بودن که کار تموم بود. پیرو نیستن، محبن. شما نگاه کنید از کجا شروع کردن، باید شاکر باشید که ما این زحمت ائمه است. حالا که چون روز آخر منم وقتم داره تموم میشه نمیتونم جزئیات بگم. ما تلاش میکنیم دوباره اینها رو از محبت ببریم سمت بغض. نباید اینا رو تحریک کرد. هیچی نگیم تبلیغ بهتریه تا فحش بدیم، چون فحش دادن یعنی برو سمت باطل دوباره. بدنه مسلمین جون میدن برای متوکل، امروز نمیدونن چه خبره. ما هی به اینا سند میدیم. روز اول طبق ادعای بعضی اهل سنت کی شروع شد؟ از اونجایی که در جنگ بین علی و معاویه عقب نشستن، یعنی خاذلان امیرالمومنین شدن اهل سنت به یه نقلی.
مثل سعد ابن ابی وقاص و محمد ابن مسلمه و اینا. خب اینا واضحه که اینا محبان امیرالمومنین نبودن. پدر جد این تفکر اصلا محب امیرالمومنین نبوده، بلکه امروز معاویه و امثال معاویه و اینا رو هم مسلمان میدونن. یعنی یا نواصب یا خاذلان، اینا بودن پدر جد این تفکر. خیلی تلاش کردن ائمه ما برای اینکه از بدنه اینا ریزش کرده. الان ریزش 97% کرده. از اون بغض اومدن رو محبت، وسط وایسادن. وظیفه ما اینه که یا اینها رو به سمت اهل بیت سوق بدیم یا نذاریم عقب برن. منتها مشکل ما اینه که باید روشنگری کنیم، چون یه قلیایی هستن هی گل به خودی میزنن. خب ما باید اول حق خودمون بدونیم چی به چی. اتفاقا اگر حق بدونیم بیشتر توجه میکنیم به وظیفمون عمل کنیم. بسه، ببخشید سر شما رو درد آوردم. این 11 روزی که مزاحم بودیم تلاش ما این بود که وقت شما زیاد گرفته نشه. حلالیت هم میطلبم، بیش از این نیست. توان ما بیش از این نیست. خدا میدونه که بنده که میتونستیم تلاش کرد. توان ما بیشتر از این نیست. و آقایون بگین که ارتقا بدن سطح جلسه رو. توان ما بیش از این نیست. از همه حلالیت میطلبم. روزه امروز به نوعی از روزه دیروز شاید سخت‌تر هستن. نمیدونه آدم واقعا از کجا بگه، از کدوم قسمتش بگه. یه چیزایی هم آورده بودم بخونم ولی حالم اجازه نمیده بعضی حرفا رو بزنم، رها میکنم. همینجوری بیاید با هم یه سیر مختصری بکنیم. دیروز غروب که شد، تسابق القوم علی نهب خیام آل الرسول، مسابقه دادن با هم. علت مسابقه این بود که این طرف 30,000، اون طرف اینقدر وسیله برای غارت نبود که، برای همین عجله داشتن. آدمی که عجله داره نمیگه خودت دستبند تو باز کن، چون بعدی میرسه. 30,000 حرامی هن. مگه اونجا چند تا دختر بچه بود؟ تسابق القوم علی نهب خیام آل الرسول، اینقدر عجله داشتن. اسب عادتا کسی رو لگد نمیزنه، باید چشماشو ببندن و سوار هم عجول باشه. دختر بچه هایی جلوی در خیمه ها خیمه ها رو سوزوندن. خیلی جارم نمیشه گفت، من چی بگم. با موتور که کیف میقاپن، چون سرعت داره، کیف و اگر اون خانم نگر داره نقش زمین میشه. سطح اتکای اسب با موتور فرق داره، 4 پاه تعادل داره کاملا. با اون سرعت و وزن وقتی حمله میکردن، دست به سمت هر چادری که میرفت، خب اون با حیا چادر رو نگه میداشت، رو زمین کشیده میشدن. فکر نکنید که خانم ها تیر نخوردن، اینا بدتر از تیر خوردن شدن در غارتی که صورت گرفت. یک کدوم سالم نمونده بودن. خیمه ها رو آتش زدن. اینا تجربه ترسیدن نداشتن قبل از این. مخدرات حرمن، با چند تا محرم جایی می رفتن، تنها جایی نمی رفتن. دیدید وقتی شب میخواید بخوابید
اگر فرزندتون یه اتاق جدایی داشته باشه، چراغی که خاموش میکنی خیلی شبا همون تاریکی در داخل خونه‌ای که در قفل پدر مادر هستن مشوش میشه بچه. دخترای سیدالشهدا پای برهنه در بیابون شب، از پشت سر نگران تعدی اعدا، پیش رو گرگای بیابون. کجا رفتن؟ از صبح اینا میترس آدم، بعضی حرفا رو نباید زد. زینب کبرا سلام الله علیها چقدر گشته اینا رو یکی یکی، هر یکی رو سالم پیدا میکردن یا نیمه جان چقدر خوشحال میشد. گاهی هم میرفت کنار یه بوته خاری میدید دوتا رو پیدا میکرد، از ترس دست به گردن هم انداخت. یا از شدت جراحت یا از ترس شدید زهره اینا ترکیده یا هر چیز دیگری، اینا رو به یه سختی جمع کردن. مرحوم سدلی ترک میگه و کرائم التنزیل، دختران وحی و کرائم التنزیل ازهد کل اما. اینا اما یعنی کنیز. صبی اهلک کل عبید صفدوا فی الحدید. از راه دور که نمیشه این دخترها رو با زنجیر بس، باید انقدر نزدیک میشد. اینا تجربه همچین چیزی نداشتن که حرامزاده ها انقدر نزدیک بشن که با زنجیر دست اینا رو ببندن. آوردم شعرشو، دلم نمیاد بخونم. مرحوم کاظمی میگه که اگر حال اینا رو نگاه میکردی، از سکوتشون در بین این حرامیا و اشک جاریشون که از حیای اونا بود میفهمیدی اینا در چه فشار روحی هستن. امروز تازه زخم دل اینا رو تازه کردن، کشته های خودشون رو دفن کردن. این بچه ها وایستادن نگاه میکنن، صفدوا فی الحدید، دست ها به گردن ها بسته. چجور اینا رو سوار مرکب کردن. رو شترهای برهنه. اینا نمیتونستن روی اون بنشینن. یه وقتی امیرالمومنین صلوات الله علیه داشت فاطمیات و بعد از اینکه لیلة المبیت تمام شد از مکه می آورد مدینه، ابو واقد بلد راه بود، مسلمون هم نبود، پول گرفته بود امیرالمومنین و با این خانم ها حضرت زهرا و مادر امیرالمومنین و فاطمه بنت عبدالمطلب و اینا رو بیاره مدینه. می ترسید که ابو سفیان لشکرش برسن، سرعت میداد. امیرالمومنین فرمود که رفقا یا ابا واقد، آرام، بانو نشسته. یه جایی هم پیغمبر اکرم داشتن خانوم ها رو می بردن، دید یه کم سرعت شترها رو خواستن زیاد کنن، خودی خان خواست بخونه اینا سرعتشون زیاد بشه، پیغمبر فرمود رفقا بالقواریر، شکستنی داری حمل میکنی. اما اینجا تصبا علی نوق الاجاف بناتها، انگار نمیتونم حرف بزنم، اینا رو تو چه حالتی رو شتر برهنه نشوندن. اینا نمیتونستن اون بالا بند بشن. همین جوریش هم موندن روی شتر بیجه ها سخته.
حرامزاده ها ولی برای اینکه انتقام از پیغمبر بگیرن به سختی که اینا رو سوار کردن. اینا همه داغدار، انقدر داغ روی داغ دیدن اینها، قلب دلها آب شده است. آوردن اینا رو از کنار قتلگاه آوردن، دوباره اینا مثل برگ خزان ریختن زمین. اینجا من یه جمله عرض کنم که روز آخره یه توسل مختصری هم یه جای دیگه ببرم تحویل بدم، هر جور خواستن هر جای خواستن بخونن. یه شاعری میگه که اینجا امام سجاد علیه السلام آوردم ولی توان این که روش بخونم ندارم، انقدر سنگینه. میگه امام سجاد علیه السلام داشت رد میشد بمیرم برات، اگر فقط کسی به این فکر کنه، کسی صدای استغاثه سید الشهدا رو بشنوه او رو یاری نکنه که جهنمیه. باید جوری بدن مبارک زین العابدین درد برش مستولی در اون ایام بوده که مسقط تکلیف، اسقاط کننده تکلیف جهاد و کمک و نصرت سید الشهدا باشه. آدم یه دستش کنده بشه هنوز تکلیفش ساقط نیست، باید بره دفاع کنه، با یه پا باید بره دفاع کنه. خدا میدونه که چه دردی بر بدن مبارک زین العابدین بوده به حکمت الهی که وقتی صدای استغاثه سید الشهدا رو میشنوه میاد به سختی تا لب دم خیمه بیاد برش میگردونن. یعنی درد به قدری مستولیه که تکلیف از او برداشته است، اصلا لازم نبود او رو به زنجیر ببندن. اون میگه که اومد وقتی داشتن رد میشدن یه نگاهی به این کشته ها کرد، گفت دلم اینجاست ولی باید برم، علی رغم میلم. با اشاره و اشک نگاهی کرد، حرف که نمیشد بزنه. اگر بیتابی میکرد این بچه ها جون میدادن. یکی از مظلومیت های زین العابدین اینه که هم شب عاشورا با سید الشهدا ودا نکرد، هم روز عاشورا ودا نکرد، هم روزی که داشتن از کربلا بیرون میرفتن امام این کاروان بود. این بچه ها تمام شده بودن. با یه دل سوخته‌ای چون چاره نیست من یه جمله عرض میکنم که فرار کرده باشم از این روزه، عزیزان هر جا خواستن بخونن. زین العابدین صلوات الله علیه شبیه به امیرالمومنین در عبادت، در اسرت هجوم به ناموس، در این موضوع هم شبیه. امیرالمومنین بالای سر قبر حضرت زهرا نشسته بود ولی باید تا صبح 40 تا صورت قبر درست میکرد. همینجوری که نگاش داشت میکرد رو کرد به پیغمبر، عرض کرد که السلام علیک یا رسول الله، انی و ان ابنتک، از طرف خودم و دخترت به شما سلام میکنم. قل یا رسول الله ان صفیتک صبری، صبرم کم شده. آدمی که صبرش کم بشه یعنی بیتابه، نمیتونه تحمل کنه گویی. و عفا عن سیدت نساء العالمین تجلدی، یا رسول الله دیگه رو پام نمیتونم وایس. بعد یه نگاه به قبر حضرت زهرا کرد، یه گله کرد و یه اعتذار. اون محبت عمیق که بینشون بود یه نگاه از قبر کرد، فرمود سرعان ما فرق بیننا، خیلی زود تو رو از من گرفتن. حالا بعد یه اعتذار کرد، خودت دستور دادی این قبر باید مخفی باشه، باید 40 تا صورت قبر تا صبح بکنن. فرمود لولا غلبت المستولین علینا، اگر اینا به ما مستولی نشده بودن لجعلت المقام عندک لزام، و من سرم رو قبرت میگذاشتم تا از این دنیا برم. اونجا امیرالمومنین فرمود چون چاره نیست